bitch, I'm outside of some movie. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta switch it. حالا تو این نگاه کن برو، ای فالو نکن، سر پل استراد میگیرمت. ببین مصطفی برو تو کپکات یه اسکرین شات از اولین فریم ویدیوت بگیر، بعد برو وارد برنامه اسنپ ادیت شو، با اون مداده اون ماشین تو اینجوری بردار، آفرین ریموف کن، بعد سیو بزن، سیو تو گالری رو بزن و اما اکثر بیار داخل کپکات فرو کن. بعد آسفالت زخمی رو که تو تلگرام برات گذاشتم وارد میکنی، از گزینه کروما کی رنگ کالر پیکر رو میذاری رو سبز، این دوتا رو تا ته میکشی. آفرین. حالا یه کپی بگیر، دومیه رو ریورسش کن که آسفالت دوباره اینجوری جمع بشه. قدم بعدی یه فریزر از عکس ماشینت میگیری، میاری تو بخش اوورلی، کوچولوش میکنی، بعد از بخش کاستوم ریمووال براش رو ور میداری و ماشین تو انتخاب میکنی. حالا 3 تا کی فریم میزنی، کی فریم اول میبری داخل سیاه‌چاله، دومی رو میاری بالا، سومی رو میکوبی سر ماشین، همون ویدیوی اصلی. ایز اوت 1 برای قسمت اول و ایز این 1 برای قسمت دوم. دیدار به پل استراد. Bitch, I'm outside of some movie. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta switch to this paper like blue sleep. Bitch, I'm on my chicken like it's a 2-piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a 2-seat. Slacked out, familiar, we bringing them gas out. I still got some racks stuffed in the trap house. Off the 42, I'm blowing her back out. I'm back on my bullshit, spin back with a full clip.